سلام دوستان، شاهین خالدی هستم و ممنون از این که 3D رو دنبال میکنید. خب همونطور که قبلا هم قول داده بودم یه پلیلیستی رو صرفاً برای موضوع رندرینگ قرار بود درست بکنیم و فقط مواردی که مربوط به متریال، نور، تکسچر، تنظیمات موتور رندر و رندر گرفتنه فقط در مورد این مسائل توش صحبت میکنیم. این اولین ویدیو از اون پلیلیسته و موضوعش هم در واقع PBR تکسچر و PBR متریالزه که حالا در موردش با هم دیگه صحبت میکنیم که چی هن و به چه درد میخورن. حالا کسایی که کار کردن کم و بیش با PBR آشنا هستن و میدونن که چقدر کمک میکنه به بالا بردن کیفیت خروجیامون. فرقی هم نمیکنه کاراتون استایلایز باشه، رئال باشه، کارتونی باشه، اصلا هیچ فانتزی باشه، اصلا هیچ مهم نیستش. استفاده کردن از PBR ها کلا کیفیت خروجی رو میبره بالا. خب حالا قبل از همه اینا براتون یه چیزی توضیح بدم. میدونی کلمه PBR یا قبلا PBS بودش که بعد PBR حالا دیگه الان همینجا شایع میشه Physically Based Rendering یا PBS Physically Based Shading. خب و این چی کار میکنه؟ ببینید شما زمانی که یه آبجکتی دارید میخواید رندر بگیرید، مثل تصویری که الان دارید میبینید، صرفا فقط انگار که یه رنگه و خصوصیات اولیه متریال مثل رافنس و نمیدونم اسپکولاریتی و اینجور چیزا. اوکی، حالا شما میخواید بیاید و اون مدلتون رو یکم واقعی تر، یکم با کیفیت تر، یکم همچین مقبول ترش بکنید. خب پس میگی که اگر مثلا این الان فلزه و این فلزه رو بخوام یکم روش اسکرچ و خط و خش بندازم، زنگ زدگی بندازم، چه خب میدونید که میرید یه تکسچر پیدا میکنید که عملا اون به عنوان دیفیوز کالر یا دیفیوز تکسچره که داره اون خروجی حالت زنگ زدگی و اسکرچ و اینجور چیزا رو میده. یا از اون طرف میرید فرزن دیسپلیسمنت یا بامپ مپ یا نرمالش رو پیدا میکنید برای این که این خط و خش ها پستی و بلندی داشته باشن، واقعی تر به نظر برسن. از طرفی امبینت اوکلوژن امکان داره که براش بخواید پیدا کنید یا درست بکنید که بخواد عملا یه مقداری دپت داشته باشه در طیف کار. خب شما قدیم ندیما مجبور بودید همچین شیدینگی رو بشینید بسازید، ولی این که الان هم باید بسازید. فقط یه مشکلی که هست اینه که یه تکسچر رو تو گوگل پیدا میکردی فقط تصویر، یعنی فقط دیفیوز تکسچرش بوده. خب فقط اون رخ و نماش بوده، اصطلاحا بهش البیدو میگن. خب ولی اینی که از اون تکسچر من رافنسش و متالنسش و اسموتنسش و دیسپلیسمنت مپ، نورمال مپ، بامپ مپ، امبینت اوکلوژن، همه چیز اون تکسچر رو داشته باشم قدیما نبودش و ما خیلی به سختی اینا رو مجبور بودیم خودمون درست بکنیم. اما از چندین سال گذشته به این طرف 3D آرتیست ها، شرکت ها اومدن چیزهایی به نام PBR تکسچر درست کردن و در اختیار همه قرار دادن. حالا یه جایی فریه یه جایی پولیه، فرق نمیکنه، که دیگه تمام این موارد داخل اون پکه وجود داره. یعنی چی؟ مثلا این تصویر رو نگاه بکنید. این تصویر تکسچر یه زمین چمنه که توش حالا تیکه سنگ هم هست، گلولای و اینجور چیزا هم هست. خب خیلی هم واقعی به نظر میرسه دیگه. اما موضوع اینه که این تکسچره اگر ما میخواستیم تک تک اینا رو بریم مثلا پیدا کنیم یا بسازیم، شاید مثلا توی یه مرحله اصلا نمیشد. ولی حالا اومدن توی PBR پک ها به صورت PBR تکسچر یا متریال اینا رو شما میتونید استفاده کنید و وقتی که دانلودش میکنید با یه همچین چیزی مواجه میشید. بعد از اینکه آنزیپش میکنید و میخواید استفاده بکنید، یه اینجا تو فولدر نگاه بکنید. این در واقع یک PBR تکسچره. چرا؟ این تصویر در واقع همون دیفیوز یا البیدو یا اون رخ و نما و ظاهر
این تکچرمونه. حالا برای پستی بلندیاش نورمال مپش هم گذاشته. برای همینه که شما این نورمال مپ، این پستی بلندی ها رو دارید میبینید به چشتون. از طرفی دیسپلیسمنت مپش هم اینجا اومده براتون گذاشته. یا بر اساس پستی و بلندیایی که توش وجود داره اومده و امبینت اوکلوژنش رو گذاشته، رافنس داره، رفلکشن داره، متالنس یا متالیک داره، گلاسینس داره. همه اینا که رو هم قرار میگیرن و یه شیدینگ نتورک بزرگی ساخته میشه، در نهایت باعث میشه در یه نورپردازی بهینه به شما یه همچین چیزی رو بده که خب این خیلی کار را بندازه. این میشه این مفهوم PBR که همه میپرسید آقا این PBR چیه، به چه درد میخوره. حالا بیایم اینجا با همدیگه نگاه بکنیم. مثلا این تصویر رو نگاه بکنید. توی این تصویر این بیس کالرمونه که به صورت تکسچر بیس کالر مثل همینه که الان دیدید. یه رافنس اومده روش برای اینکه حالت زبری و پستی بلندی رو بده. متالیک رو گذاشته به خاطر اینکه یک قسمتایی بگه اینجاها باید رفلکت داشته باشه. دقیقا اگر این تصویر رو یه ذره با دقت نگاه بکنید، اینجاهایی که سیاهه یعنی هیچ رفلکشن یا هیچ حالت فلزی وجود نداره. اینجاهایی که سفیدک زده اینا جاهایی هستند که اون خصوصیت در واقع متالیک رو دارن. خب از طرفی این پایین اگه نگاه بکنید دیفیوز آلبیدو، گلاسینس برای حالت گلاسیش، یه مقدار اسپکولاریتی برای هایلایتش و در نهایت هر دو اینا با امبینت اوکلوژن نورمال و دیسپلیسمنت مپ یا هایت که ترکیب میشن در نهایت باعث میشن که شما یه خروجی خیلی نسبتا واقع گرایانه، کاری به استایل کارتون ندارم ولی از نظر تکچر خیلی فرق اینه یه کاری که کلا یه رنگ فلته یا اینکه این پستی بلندی ها رو داره. البته رنگ فلت ایراد نیست، اونم یه سبکی از کاره، ولی توی خیلی از کارها که الان انیمیشن ها و فیلم ها همه یه استودیوهایی که هستن، خروجی هایی که دارن میدن و برای همه مقبول و دوستشون دارن، اکثرا دارن از این PBR پک ها استفاده میکنن. خب یه نکته بهتون بگم، ببینید شما وقتی که داخل گوگل میایید و اینجا کلمه PBR تکسچر رو سرچ میکنید، تا دلتون بخواد سایت هست که به صورت فری، به صورت پولی اینا رو در اختیارتون میذارم و میتونید دانلود کنید. خیلی پیش نمیاد پول بخواید بدید راستش رو بخواید. حالا اگر داخل ایران باشید که خب خیلی سایت ها هستن که اینا رو اونجا گذاشتن، میتونید فری یا با یه اشتراک خیلی ارزون قیمت اینا رو تهیه کنید. ولی خارج از ایرانش هم یه جورایی خیلی PBR مجانی رو در اختیار همه قرار میدن. راستش رو بخواید خیلی پیش نمیاد شما بخواید پول پرداخت بکنید برای PBR ها. اما کدوم سایت رو برم و اینا یه جورایی اون شناختی که خودتون از مرجع‌های مختلف پیدا میکنید. ولی پالی هیون الان سالهاست توی بحث تکچر و موضوع HDRI خیلی مطرحه و پک مناسبی داره. اما حالا من نمیگم حتما این سایت، هزار تا سایت هستن میتونید ازشون کمک بگیرید که اگه وارد قسمت تکسچرش بشید اینا رو دسته‌بندی کرده. مثلا میرم توی قسمت متالش که فلز و اینجور چیزاست، میبینید که اینا PBR مختلفی که گذاشته. تو قسمت چوب بیاین مثلا آجر، نمیدونم زمین فلان، فرق نمیکنه، تو هر کدوم که برید یه عالمه براتون تکسچرهای مختلف گذاشته که میتونید استفاده بکنید. حالا مثلا اگر من یه دونه اینا رو باز بکنم، از این بالا نوشته که با چه کوالیتی بگیرید. یه سوالی که همه میپرسن، ببینید 2K یا 4K، بیشتر از این نه. حتی 4Kش هم من میگم نه. البته من نمیگم، خیلی ها میگن، به خاطر اینی که تکسچرها هر چقدر رزولوشنشون بیشتر باشه موتورهای رندر زمان بیشتری رو میخوام برای رندر گرفتن. روش‌های اپتیمیزیشن هست. به خاطر همین اگه پروژه سنگینه تکسچر 2K به شدت مناسبه و میتونید ازش استفاده کنید. اگر نه یه تک آبجکتی خیلی سبکه میتونید از 4K، ولی خیلی باید نورپردازیتون دقیق و خیلی باید کارتون قوی باشه که واقعا 4K بخواد خودشون نشون بده. به تجربه بالای 80-90% جاها با 2K جمع میشه و برید آموزش‌های آدمای بسیار بزرگ تو این حوزه، تو هر نرم افزاری، مایا، مکس، بلندر، هودینی، همه توصیه میکنن آقا 2K جوابه و شما فقط رزولوشن انتخاب میکنید، دانلود میکنید و بعد از اینکه اون فولدر باز
گرفتید آنزیپ کردید، مثل چیزی که اینجا تو این فولدر بهتون نشون دادم، وقتی که آنزیپ میکنید اینا تمام مواردی هستند که عملا شما داخل اون پک دارید. خب حالا بیایم با همدیگه یه تست بزنیم توی این پروژه و ببینیم که چجوری اولیه شبکه پی بی آر رو داخل بلندر به هم نسبت بدیم. اوکی، و بعد حالا رو جزئیاتش یکم کار بکنیم و تفاوت‌ها رو با هم بسنجیم. خب من یه دونه پالیپلین میندازم داخل محیطم و به عنوان یه پالیپلین در نظر بگیرید. یه ذره چیزم بهش بدیم، ضخامتم بهش بدیم، ایو میزنم یه ذره ضخامتم داشته باشه، اتفاق خاصی نمیفته. بعد کوچولو هم اینا رو بهشون شکل شمایل بدیم. حالا میرم اینم بذاریم این. حالا میام توی قسمت مودیفایرام یه ساب دیویژن سرفیس بهش میدم، سگمنتش رو یه ذره زیاد میکنم و اپلای میکنم به خاطر اینکه میخوام شبیه یه زمین بشه واقعا، و در واقع میخوام اپلایش بکنم که خیلی اسموت بشه، به خاطر اینکه بریم با کمک اسکالپینگ یکم هستی بلندی بهش بدیم دیگه. مقداری ببینم هم بیارم عقب و نم بریم طرفا به همه چیز. خب بودم درش بکنیم باشو من اول درست بکنم روی ازدفاع. خب حالا میرم سراغ اسکالپینگ به کمک اسکالپینگ هم یه ذره فقط هستی بلندی دیگه، قرار نیست خیلی کار خاصی انجام بدیم. بخوایم وقتی زیادی روش بذاریم نه، یه ذره پس بلندی باشه کفایت. خب برم تو مود رندر که اگر اینجاها این ایرادا اومده اینا رو دست درست کنیم، اینا رو هوا نباشن. خب بریم و اون تکسچره رو بهش نسبت بدیم. ببینید که روال این پی بی آر چریختیه چیکار باید بکنیم. خب تو قدم اول شما میرید توی متریال ها، یه متریالی به اون آبجکتتون میدید، بعد حالا هر اسمی که خواستید بهش میدید. بدیم. خب ما دیگه اینجا کاری نداریم، بیایم و شبکمون رو داخل قسمت شید ادیتور بسازیم. توی کاری که میخواید انجام بدید ایمیج تکچر همیشه استفاده میشه. یه ایمیج تکچر میندازم و اولین تصویرم که در واقع اون دیفیوز کالرم هست رو خب طبیعتا باید به بیس کالر نسبت بدیم که نگاه بکنید این تازه به این نسبت داده شده دیگه. حالا ما با این کار داریم، یعنی باید موارد مختلفی رو بهش نسبت بدیم. یه دونه شیفت و دی میگیرم میارم این پایین میذارم، یه شیفت و دی هم میگیرم میذارم اینجا. اینایی که دارم انجام میدم اون همیشگیاست که تو همه پروژه ها هستش. یکیش نورماله که اگر نورمال مپ یه دونه بندازم و یکیش هم دیسپلیسمنت مپه، یه دونه دیسپلیس اینجا میندازم. خب بعد گفتیم که کالر رو به هایت نسبت میدیم، دیسپلیسمنت مپ رو به دیسپلیس اوتپوتمون که پستی بلندی ها رو تلاش میکنه ایجاد کنه. ببینید اینجا یه زورایی داره میزنه. خب دوباره میام این طرفتر، کالر رو میام به کالرش نسبت میدم، نورمال رو هم میبرم اینجا به این نورمال نسبت. اوکی این پستا اینجای کار. حالا مشکلی که ما داریم اینه که این آبجکت یووی نیست، پس تکچر باید روش قشنگ بشینه. اون اولش میتونستم این کار رو درست انجام بدم و بعد اسموت و اینا. حالا یه ذره عجله کردیم، مهم هم نیست. از اینجا یه دونه مارک سین میزنم، کل فیسش رو میگیرم یو و میرم سراغ آن رپ. توی حالت آن رپ این اومدش طبقه یووی کرد با روش آن رپ. نه
یه مقدار اسکیلش رو بزرگ میکنم. معمولا PBR ها سیملس هستن، یعنی هی تکرار میشن اگه کنار هم بذارید. خب بکنید هر چقدر اسکیلش رو بزرگ کنید عملا این هم داره ریزتر میشه، هر چقدر ببرم پایین اینا دارن بزرگتر میشن. من داخل این دایره میذارمش بمونه. برگردیم سراغ شیدر ادیتورمون. اینجا ببینیم که چه خبره. خب من اینو میذارم روی 10. برگردیم چون چیزای دیگه ای هم تو اون پکه داشتیم دیگه. از همین ایمیج تکسچره یه چند تا کپی میگیرم و بیایم یه چیزایی رو با هم تست کنیم. وارد اون فولدر میشم. چیزی به نام رافنس داریم. آقا رافنس رو از کجا داری میبینی؟ ته این اسم مینویسه که این تکسچره چیه. این هم رافنس. خب وقتی انتخاب میکنم این رافنس رو خودش بر اساس اون تصویر ساخته، پس ما راف رو به راف نسبت. یه چیز دیگه ای که روی اینا داریم خب این هایتمونه که قبلا اومدیم اونو بهش نسبت دادیم دیگه. ببینید دیسپلیسمنت مپ این هایت است. هایت رو که بهش نسبت بدید در واقع دیسپلیستونه که فعال کردید. نورمالم دوباره میام اینجا روش کلیک میکنم. اینم نورمال مپمه، دارمش روی 1. الان قضیه فرق ببینید. خب بریم بالاتر. دوباره توی اینا یه مورد دیگه داریم رفلکشن، یه دونه داریم متالیک و گلاسینس. متالیک رو میزنم، متالیک رو به متالیک نسبت میدم. این متالیک چیه؟ خودش میره توی این تصویر یه جایی رو میخونه، میبینه امکان داره این سنگه مثلا یه مقدار خیس بوده باشه یا یه جایی از اینا خیسه، یه مقداری رفلکت و انعکاس و برگشت داره. پس بر اساس اونا خودش میاد اینا رو محاسبه میکنه. میام دوباره تو اینا یه گلاسینس دارم و یه رفلکشن دارم. فرض بگیرید گلاسینس رو میام به تینت اسپکولاریتی نسبت میدم. پس هر چقدر که ما داریم این موارد رو کار میکنیم و اضافه میکنیم عملا آبجکت رو، اگر من اینجا ازار بچرخونم نگاه بکنید، این برقی که روشه دقیقا همون حالت، ببینید یه برقی روش افتاده. این گلاسینسه همون خیسی زمینه که براتون توضیح دادم. خب وقتی رافو میارم بالا اون کمتر میشه، ولی بازم تاکید میکنم یه وقتی هست مثلا خودتون میاد میگید آقا رافشو خودم دستی میخوام تنظیم بکنم، نمیخوام از مثلا راف مثل اون استفاده بکنم، این اصلا ایرادی حساب نمیشه ها. واقعا میتونه اینطوری باشه وقتی خودتون به تشخیص خودتون بخواید اون آبجکت رو دستکاری بکنید. خب حالا که این کار رو انجام دادیم، من اینجا یه رباتی داشتم که این ربات رو روی این زمینه بذاریمش کنم یه همچین چیزی، مثلا اینجا میذارمش. خب دوربینمونم یه ذره ببریم بالا و یه ذره زوم کنیم. عالیه. خب حالا میام اینجا. اولا که تو این محیطی که درست کردیم به کمک اسپاتینگ میتونیم یه ذره اینجاها رو درست کنیم. ببینید اینا یه مهارت خودتون دیگه، جایی که لازم باشه میتونید بسته بندی ایجاد بکنید. یه ذره‌ای فرم همچین بهتر به نظر برسه. مثلا اینجایی که سنگ هست ببینید من خودم دستی اسکاپ کنم به خاطر PBR و اون دیسپلیس و نورمالی که وجود داره اونا رو میان بالا دیگه، یعنی اونها هم دارن تغییر میکنن. به نظر میرسه که اونا هم حالت چیز دارن، دستی بلندی دارن. حالا میام سراغ پینچ. به کمک پینچ یه جاهایی از این لبه هایی که انداختم هم تیز میکنم. از این حالت یه جاهایش خیلی تپه مانند چیز
با کریس هم یه جاهایی رو ببینید دوباره به سمت داخل خط میندازم. خب حالا بریم سراغ رباته. برای قبلش خب متریال های زیادی هستن که میتونید برای فلزات برید خودتون از اینترنت دانلود بکنید. من حالا یه سری که به درد بخوره هست رو گرفتم که از اینا میشه تو کار استفاده کردش. میام توی قسمت PBR هاش که اینا باشن مسیرش رو کپی میکنم، میام اینجا قراره که براش نتورکی بسازیم. پس میام اینجا. اگر میخواید سریعتر پیش برید همه اینا رو میتونید سلکت بکنید، کپی بکنید توی اون جدیده. فقط یادتون باشه که لوکیشن تکسچر اونا رو داره میخونه دیگه. پس شما از اینجا میتونید بیاید و تغییرش بدید. یعنی مثلا میام سراغ بزنم، میام مسیر جدید توی قسمت مثلا متال مثلا این رافه، این نورمال مپشه و این هم صرفا متال مثل. حالا متالش رو اگر بیام به این بست بکنم ببینید این حالت متال نسیه که این PBR تکسچر داره میده. خب حالا میتونیم عوض کنیم و یعنی از یه تکسچر دیگه استفاده کنیم. میخوام اینو ببینید. میام سراغ هایت. خب این الان هایت نداره، یعنی خیلی پس در واقع اون اسکرچ های خیلی تند و تیز نداره. بیام نورمالش رو یه نورمال بهش بدم. نورمال 4K داریم و نورمال 16 بیتی که همین 8 یه کارمون جواب بدم. نورمال به نورمال این هم میشه نورمال مپش. عددش هم که فعلا رو همون یک گذاشتم. بعد دوباره یه رافنسی هم داره. این هم مثلا رافمونه. این الان حالت رافنسی که ایجاد کرده. خب این الان خروجیه که این داره به همون میده. این PBR تکسچره. این از اتفاقاتی که براتون زیاد خواهد افتاد. یعنی شما هی میرید کارهای تکسچرهای مختلف رو میگیرید، ازشون استفاده میکنید، ببینید کدومش به درد کارتون میخوره. این یه چیز طبیعیه مخصوصا تو فلزات. حالا بیام تو اینی که یه شبکه طوری داره. اینا رو انتخاب میکنم، برمیگردم این تو دوباره میام توی قسمت نورمال مپش اول این نورمال رو بگیریم، بعد بریم سراغ دیسپلیس. این رافنسمونه، این دیسپلیس مپمونه. خب شبکش رو ببینید روش افتاده. فقط باید کاری که بکنیم بریم توی یووی ادیتور، بزرگ کوچیک کردن سایزش. اون شبکه هم خودشون نشون میده. فقط حالا اگر بکنم پروژکت کام دو که از زاویه‌ای که میبینیم رو بهش نسبت بدیم. این توی شیر ادیتور هم خوبه. اینم بدیم بیایم بریم سراغ اینا هم بعد اول بد بیام سراغ متالیکش. این رافنسش که بالر دیسپلیس این پایین می نویسه. این الان متال نست، اینو به عنوان متال نست داده. میام این طرف دوباره اینو میزنم، اینم رافنسشه. این الان قشنگ این شیشه است دیگه. اینقدر رافش تقریبا نزدیک به صفر تو این تست، خاطر همین این شیشه میمونه. حالا یه وقتی خودتون میاید مثلا میگید نه من اینو نمیخوام، پس این کانکشن رو قطع میکنید یا توی اون شبکه یه چیز دیگه ای رو به رافنسش میدید. اینم باز شدن. نگاه کنید اینا اصلا تو این کارا ایراد حساب نمیشه. باز اینو ببینید که اون موقع هیچی نشون نمیداد، الان داره نشون میده. پس روالشون کاملا این ریختیه. خب
تکچر خودش رو که میذاریم یه متال اسکرچ خیلی قشنگیه. حالا اگر کالر رمپ رو من میخواستم با میکس شیدر بذارم، ولی خب داره میگه آقا خود کالر رمپ رو بده و خلاص. خب الان میام تو قسمت سفیدش یه رنگی هم مثلا اینطوری باهاش ترکیب میکنم که بتونه جفتشو بهمون بده. فقط حواستون باشه به خاطر اینی که سفیدیه از بین رفت نمیتونه اسکرچ رو نشون بده. این اسکرچ تو سفیدی دارن خودشون نشون میدن. این جاشون رو عوض کنیم، حالا برعکس به یه حدی نهاش این اسکرچ تا یه حدی روی این کاره. پس اینم یه تریک دیگه که میتونید انجام بدید توی اینجور کارا. خب برمیگردم نورمالش رو میبرم بالا. ببینید نورماله باعث میشه که کار وزن بگیره، اینجاها رو براتون بذاره. خب برگردیم سراغ دیسپلیسش. دیسپلیسش عدد بالایی، اگه روی یه دهم یا عدد کمتر بذارم. روی فلز یادتون باشه، مخصوصا فلزهای اینطوری که اسکرچ هستن، یه ذره دیسپلیس و بامپ و اینا کمتره. حالا در مورد رافش، یه وقت هست واقعا این راف رو دوست ندارید، خب هیچ ایرادی نداره، اجباری نیست. بردارید و دستی اون رافنسی که مد نظرتون هست رو بهش بدید. هیچ اجباری وجود نداره که حتما باید از اون استفاده کنید. همین قضیه برای متالیک هم هست، برای اسپکولاریتی هم هست و هیچ اجباری وجود نداره. اینو در جریان باشید. الان مثلا من متالیکش رو برمیدارم، رافش رو وصل میکنم، میگم رافش اوکیه، ولی متالیک رو خودم دستی بهش میدم. نگاه کنید اینم باز شدنی. خب حالا بیایم اینجا، بریم توی قسمت ایمون باره. برم دور یووی میگیرم. ببینید با اسکیل کردن این میتونید یووی اینا رو هم دور. نه از نظر توپولوژی فکر نمی‌کنم با هم برابر هم برای ارور رو داره خودش. اینم همش رو بگیریم یه دونه بزنیم. هم داره میگه که باید ماکسیم کنیم دان این حرفا. هم فقط صرفا تو زاویه دید دوربینمون دارم یه دونه بهش میدم. اینا رو هم میگیرم، اینا رو هم فکر نمی کنم آره همه رو نابود کنم. اینم توی زاویه دید دوربین پراجکت میکنم. اینم ببینید در همین حدی که فقط این خط خطوط یعنی یه ذره ریزتر میکنم که این شبکه رو خیلی کوچولو دارم میگیرم. اینا رو هم در میکنم. پس همین راحتی میتونید از پی وی رو کمک بگیرید و فرمتون رو در بیارید. حالا یه نکته ای توی اینا میمونه که باید حواسمون باشه، اونم استفاده از امبینت اوکلوژنه. من امبینت رو میزنم و این از اون کارهاییه که خودش امبینت داره. یعنی اگر بیام اینجا نگاه بکنید یه چیزی به نام امبینت اوکلوژن داره. پس کالرش رو وکتور میدم، کالر به فاکتور، اینم به دومیه، اینم میره به خروجیمون وصل میشه. این الان امبینت اوکلوژن این تکسچر است. حالا اینم از اونایی که اگر دیدید امبینتش، اولا که میتونید از اینجا دیستنس و ایناشو کم و زیاد کنید، اینا که شدنیه. خب ولی ارزششو نداره. اگر یه وقتی دید امبینت خودش خوب نیست، یه دونه رمپ کالر رمپ بندازید. خب کالر به فاکتور. حالا دستی خودتون میزان این امبینت اوکلوژن رو کم و زیاد. یه مقدار همین از جایی میگیرم. خب حالا اینجا رو یه نگاه بندازید.
وقتی امبینت نبود، وقتی که امبینت بود. حالا همینا رو کپی میکنم، زمینم با هم یه چکی بکنم. میام اینجا اینو به این نسبت میدم، اینم حالا زمین با امبینت، زمین بدون امبینت. هر چقدر سفیدیشو بیشتر کنید امبینت کمتر میشه. حالا اگه میخواید روشن‌ترش بکنید یه سری چیزای دیگه مثل دیسپلیس و اینا دارید، از اینا میتونید بگید. پس همه اینا با هم جواب میدن، ولی امبینت باعث میشه که این سیاهیای توی این محیط براتون بیفته. حالا برمیگردم این طرف، یه ذره اینو رنگش رو بیشتر میکنم. بین این دوتا میتونید از برایتنس اند کانترست، نمیدونم هیو اند سچوریشن اینا استفاده کنید. حالا من یه هیو میندازم، ولیوشو مثلا میکنم 1.3. بعد سچوریشنش رو میتونید کمتر کنید، حتی هیوش هم میتونید چیز کنید. حالا این چون کالر رمپ داره اجازه نمیده، ولی اگر کانال رنگی داشتید حتی میتونستید هیوش هم دستکاری بکنید. خب من اینو میارم دفتر بعد بیام توی سپورتم اینو به عنوان نور اصلی میگذارم، یه ذره در میکنم. خب نرمالش هم کم کمتر میکنم، خیلی کم یه شبکه چیز دیگه سالیکش هم اینه، برم ذره‌ای دادمش پایین تر. خب حالا بیایم سراغ بقیه داستان. فقط این زمین رو هم یه ذره‌ای کمش کنم. این فضا. خب اولا اینکه این کره رو میگیرم، میام تو قسمت امیشن و بهش یه امیشن میدم، یه ذره عنوان یه منبع نور یه ذره امیت داشته باشه. همچنین رنگ و اونا هم الان دارن دیگه. خب حالا میام سر وقت اینا مشکی عملا. خب برای اینکه زمان کوتاه بشه شما میتونید همونطور که گفتم تمام این نتورک رو بگیرید، کنترل سی، بیاید این ور اینا رو نسبت بدید. میکس شیدر فقط نیومد، یه میکس شیدر هم میندازم، به فاکتور نسبتش میدم، نمیدونم اینجا، اینم بذاریم این وسط. خب اینو میبرم به کالرش نسبت میدم و رنگش هم میکنیم مشکی. هم برگردید در جاش. البته یه کاری هم میشه کرد، این تکسچر خودش رنگ داشتش، برم از این که نمیخوایم استفاده بکنیم، برگردم اینجا توی فولدرم، توی فلزایی که بودش به نظر حد نمیاد برای اینجا. ببینید همش از این چیزا داریم استفاده میکنیم. اینو بهش نسبت میدم به عنوان تکسچر پایه. خب حالا کاری که میکنیم ببینید اینو به شیدر و خروجیش رو به اون که امبینته بیاد. این وقتی امبینته میادید اون پیدا میکنه، همینجوری الکی چیز نیستش که درد بخوره. خب رنگ امبینته رو هم میتونید مشکی کنید، من حالا خیلی با مشکی موافق نیستم و با کنید با اینم میتونید میزان امبینتش رو کنترل کنید. خب حالا میام و یه دونه برایتنس اند کانترست این وسط میندازم. اگر خواستیم حالا شدتش رو کم و زیاد کنیم، ولی این کار رو انجام ندیم چون هنوز نرمال و چیزای دیگهش بود. نرمال مپش رو نسبت بدم،
این نرمال 1 دیسپلیس هم باز نسبت بدیم. اون پایین فقط دنبال کلمه هایت یا دیسپلیس. این گلاسینس دیسپلیس نداره، ولی من از این تصویر به عنوان دیسپلیس استفاده میکنم که یه ذره بامپینس روی کار بندازه. اینایی که اینجوریه ببینید الان دیسپلیسش نگاه کنید. اینایی که اینطوریه این به خاطر یوویشه، عجیب غریبی نیست. همه اینا رو سلکت کنیم، اینا رو دیسلکت میکنم، اینا بگیرم فل فیس هم نه. خب فل فیس سلکت تو همین زاویه دوربین یه پراجکت از زاویه دوربین میکنم. نگاه بکنید اینم پس از این. حالا بریم رو قسمت های دیگهش. پلیسش هم کمی میذارم روی 10. خب بیام اینجا اینو بزنم، این کالرشه گلاسینس رفلکشن. از این به عنوان راف میتونید استفاده کنید اگه خواستید، اگرم نمیتونید رافش رو دستی بزنید. خب من فعلا موقتا میذارم، بعد اگر نخواستیم برش بریم. میام سراغ اینجا دوباره از این به عنوان متالیکش استفاده کنیم. ببینید این سفیدی ها یه ذره براق‌تر میشن. باز اگر خواستید به اسپکش هم میتونید همینو بدید، یعنی بیام اینجا اسپکولاریتی رو باز کنم، اینو بردارم به این کالر به تینت اسپکولاریتی میدم. خب این در مورد رافه که گفتم اینجا بود. اگه نخواستید برش دارید و راف و دستی خودتون تنظیم کنید. حالا مثلا ذره اینجا فرق بزنه هم بس. خب این اتفاقات هم که در جریان برای یوویه. همون فیس سلکت و همین زاویه که هستیم حاجب. پس به همین راحتی میتونید. خب حالا فقط یه ذره کار کردن رو نور و اینجور چیزاست برای اینکه کاری بهتر و بهتر بشه. خب این پروژه نهایی مونه، چون خیلی تایم ویدیو خاصی یاد بشه من اینو درستش کردم. احتمالا براتون سوال پیش اومد که آقا کار کردی چجوری شد که اینجوری شد. الان براتون سریع توضیح میدم. اولا که یه تکسچر آسمون پیدا کردم و عرضم به خدمتتون که خب پرپر رو اینجوری چیدم که راحت تر بشه در مورد صحبت کرد. البته اینجا هم میتونم اینجا رو بزرگ کنم که براتون توضیح بدم. یه تکسچر آسمون دانلود کردم. یه تکسچر اینطوریه که حالا اگه بخواید تکسچر رو ببینید یه همچین چیزی. تکسچر آسمون رو دانلود کردم و تو زاویه دوربینم پراجکتش کردم، چون اینجا میبینید که تکرار شده و یه جوری تنظیمش کردم که به یه همچین حالتی در بیاد. اون زمینی که داشتیم رو هم برداشتم، ازش داپلیکیت گرفتم، همینجوری جاهای مختلف یکیشو اسکیل کردم، یکیشو بزرگتر کردم، به یه همچین حالتی رسیدش. و حالا نورام هم که همه چیز در جاش بود و در نهایت تغییرات هم یه مقدار مثلا تکسچر این دستا بزرگ بود که من کوچکترش کردم و از امبینت اوکلوژن استفاده کردیم. در نهایت به یه همچین خروجی رسیدیم و کل این کار به کمک PBR تکسچر درست شد و ما با یه PBR تکسچری که دانلود کردیم یه PBR متریالی ساختیم با یه شیدر نتورک به یه همچین شکل و شمایل ظاهری که البته این خیلی پیچیده نیست ولی به شدت پرکاربرد. اوتپوتمونه، متریال اصلیمونه، دیسپلیس، امبینت، کالرمون، دیفیوز کالرمونه و اینام تمام المانای داخلی هن. یه همچین نتورکی تک تک اینا وجود داره. یعنی
هر کدوم اینا رو که انتخاب بکنید با یه فرمون درست حسابی با یه سری اطلاعات اولیه مناسب میتونید به یه همچین تصویر استایلایزی برسید و بتونید تو کاراتون ازش استفاده بکنید. ویدیومون یکم طولانی شد، امیدوارم که براتون مفید بوده باشه و این بحث PBR کلا براتون جا افتاده باشه که روالش چجوریه. حتما توی ویدیوهای بعدی هم سعی میکنم چیزای باحال از حوزه کلا لایتینگ، رندرینگ، شیدینگ و متریال تو بلندر براتون توضیح بدم. امیدوارم که به درتون خورده باشه. لطفاً لایک و سابسکرایب یادتون نره و از همه اینا مهمتر نش بدید، بذارید بقیه هم اطلاع داشته باشن که همچین کانالی هست و بتونن ازش استفاده بکنن. ممنونم و تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدارم.